با سلام به همه دوستان و همکاران آینده و جدید. بالتر نداره. من سحر سفیدپی هستم، فارغ التحصیل رشته داروسازی دانشگاه شهید بهشتی هستم. در حال حاضر به عنوان مسئول فنی و مدیر تضمین کیفیت شرکت داروسازی کوشان فارمد مشغول به کار هستم. خب جز آدمایی هستم که خیلی شاید ریسک پذیر بودم و در نتیجه خیلی پسوی‌های مختلفی امتحان کردم. از مدرب بودن شروع کردم و مدتی توی سیلز و مارکتینگ بودم. آخرین پوزیشن سیلز و مارکتینگ داشتم پروداکت منیجر بود تو شرکت مرسرونو و بعد از اون هم تصمیم گرفتم که کار تخصصی ترم شروع کنم. وارد فیلد رگولاتوری شدم و الان هم که خدمتون گفتم. سلام عرض کردم. خسرو آقاجانیان هستم، مدیر ارشد منابع انسانی هایپرستار. تحصیلاتم زبان انگلیسی است. لیسانس رو در ایران خوندم، مدیریت منابع انسانی ارشد رو در انگلستان خوندم. کارم رو با شرکت خدمات انفرماتیک شروع کردم، شبکه شتاب، سال 1378. بعد رفتم نسله ایران و بعدش شرکت دنون در ابتدای ورود به مارکت ایران سال 2008 میلادی 2007 ببخشید. از 2009 در حوزه دارو در شرکت سنوفی مشغول شدم به عنوان مدیر منابع انسانی. 13 سال خورده رو اونجا بودم. بعد ادامه مسیر رو کماکان در حوزه دارو در شرکت داروسازی عبیدی و از تقریبا مهر ماه پارسال در مجموعه هایپرستار با تقریبا 4000 نفر پرسنل در سرتاسر ایران. الانم در خدمت شما هستم. بسیار خوشحالم. مرسی از دعوتتون. سلام، روزتون بخیر. من احمد بهشتی ام، فارغ التحصیل رشته مهندسی ایمنی دانشگاه شهید بهشتی. لیسانس و ارشد و همین دانشگاه بودم. از سال 88 زمان دانشجویی شروع کردم به حوزه تخصصی مشغول شدن. از شرکت کیسون شروع کردم، اونجا افسر HSE بودم. حالا یه کریر خیلی جالب و باحالی داره که رسیدم، حالا گذشت رسیدم به شرکت مپنا. بعد از مپنا الان در حال حاضر مدیر HSE گروه دیجیکالا. امیدوارم پنل جذابی باشه براتون حالا تا سوالات آینده. من خودم معرفی کنم. عرفان یوسفی دادرس هستم، مدیر کسب و کار ایران تالنت و فارغ التحصیل MBA دانشگاه شریف. خدمت شما که عرض کنم، من کارجوها رو میام به 4 تا دسته تقسیم میکنم و تلاش دارم که کارجوها، یعنی این فارغ التحصیلا و دانشجوهایی که الان مخاطب ما هستن، و سعی دارم در رابطه هر کدوم از این دسته‌های سوالایی رو ازتون داشته باشم که بتونن بچه‌ها واضح‌تر بشه مسیرشون براشون. نکته اول راجع به کسایی هستش که وقتی میان تو غرفه ما، توی حالا این 2 روزی هم که اینجا بودیم، معمولا میگن که کار نیست. یعنی مثلا میگه من مهندسی مکانیک خوندم ولی برای حوزه من کار وجود نداره. من میخواستم یه مقدار، یا مثلا بچهای داروسازی آیا لزوما باید داروساز بشن، بچهای دندون پزشکی لزوما باید دندون پزشک بشن، یا چه جاب هایی در حوزه دارویی براشون وجود داره. حالا فکر کنم شما بیشتر بتونید به ما کمک بکنید توی این حوزه. یکم میخوان جاب هایی که توی شرکت شما وجود داره رو یه مقدار باز بکنین که بچه‌ها بیشتر باهاش آشنا بشن، یعنی اسماشو بیشتر بدونن. مثلا یه مهندس برق لزوما کارش هم مهندس برق بودن نیست، یعنی اون جاب متفاوته با اون رشته تحصیلی. یه مقدار اون جاب هایی که وجود دارن توی شرکت هاتون رو معرفی بکنین، جاب خودتون رو معرفی بکنین، بیشتر با حوزه های کاری بچه‌ها آشنا بشن. چند تا سوال شما کردین، الان یکی یکی بخوایم حالا صحبت بکنیم. در مورد اینکه بخوایم بگیم کار نیست،
من چالش های امروز و همه رو کاملا مطلعم، ولی کلمه کار نیست به نظر من، خیلی بزنیم با هم دیگه رو راست باشیم، به نظر من از تنبلی میاد، از اینکه ما خیلی پرتوقعیم میاد. شروع کار هر چیزی میتونه باشه. به نظر من چیزی که اهمیت داره اینه که من میدونم شما همه بچهای بسیار تالنتی هستین، همین که اینجا هستین، درس خوندین، تو این شرایط کنکور و 1001 مشکل دیگه تونستین به اینجا برسین، همه بسیار اهمیت داره و این میخوام بگم براتون کردیت میاره 100%، اینکه حالا در هر رشته‌ای که درس خوندین. ولی به نظر من اون اعتبار و اون دانشی که در طول زمان کار کسب میکنی، هر یعنی اصلا به نظر من راجع به کار تخصصی رشته صحبت نمیکنه، به نظر من هر کاری میتونه به دانش یک فردی از نظر اون نیازهایی که دارد که در آینده خودش رو بسازه میتونه کمک بکنه و اون رو بزرگ بکنه. اگر من داروسازم، مطمئنا اون داروسازی درسی که خوندم به من ویژن داده، من یاد داده چجوری فکر کنم، تصمیم گیری کنم، به من یک کردیتی رو داده که خیلی میتونه برام موثر باشه و در پله های ترقیم به هم کمک بکنه. ولی این نیستش که من اگر داروسازم از هم اول باید برم مدیر شم، اصلا همچین چیزی نیست. ما باید راه ها رو بچینیم، یعنی اگر یک نفر بخواد درست پسوهش رو بچینه، باید دقیقاً بدونه که میخواد چی کار بکنه، از کارشناسی شروع کنه. حالا بستگی داره چه رشته دوست داره، چون ما یه بخشی هم ما داریم که مثلا یک سری استعدادهایی داریم، یک سری علایقی داریم و خیلی راحت میتونیم اون رو با رشته تحصیلیمون جوین کنیم. دلیل نداره که حتما روی یک شاخه بریم، فضا رو بشناسیم. فرضاً این که کسی که مثلا واقعا فکر میکنه اون استعدادش رو داره که توی بخشای فروش و مارکتینگ هم بره، یک داروساز هم میتونه بره، چرا که نه؟ میتونه از همون مدرپی که من گفتم شروع بکنه. کسی که دوست داره تکنیکال کار بکنه میتونه از همون به عنوان یک کارشناس شروع کنه، کارشناس رگولاتوری میتونه باشه، کارشناس فرضاً میتونه تضمین کیفیت باشه، از اونها میتونه شروع کنه. و چرا ما باید از اول اگر میخوایم وارد حیطه کاری شیم، اگر میخوایم اون تجربیات لازم به دست بیاریم، باید حتما یه کاری داشته باشیم که ساعت کارش مورد علاقمون باشه، فرضاً نمیدونم محل کارش جای نزدیک خونمون باشه، نمیدونم حقوقش اون چیزی باشه که ما میخوایم. نه، اصلا اینجوری نیست. قدم‌های اول رو درست گذاشتن برای حرفه‌ای شدن و پیشرفت کردن خیلی اهمیت بیشتری از این موضوع داره. فکر میکنم حالا یه جنبندی گفتم. خواهش میکنم. در تایید فرمایشات خانم دکتر من بگم که بخوام اضافه بکنم، ببینین شروع خیلی مهمه، برای اینکه خیلی از کارهای پروژه‌ای که شما الان به واسطه اینکه سن پایین دارین و به هر حال جونشو دارین، انرژیشو دارین، میتونین ساعت‌ها وقت بذارین برای یه پروژه‌ای که شاید بابتش حالا حقوقی هم دریافت نکنین، ولی الانی که شما میتونین برین به سمت اینکه توانمندی‌های خودتون رو تست کنین و خیلی توش یعنی خیلی چیزای مهم رو الان میشه یاد گرفت. 10 سال بعد که شما مدیر یه قسمتی شدین دیگه شاید اصلا وقتی اینو نداشته باشین برگردین بخواین مثلا اکسل یاد بگیرید، یا الانی که شما میتونین زبان انگلیسی خودتون رو تقویت بکنین، به خاطر اینکه زبان خیلی به سن بستگی داره و هرچی در سنین پایینتر شما زبان بخونین میتونین اون رو یعنی قدرت فراگیری بالاتر و تسلط بهتر داشته باشین. اینا کیفیاتی است که الان موقعش شما دنبالش برین و این میتونه این به این معناست که شما با هر کاری که میتونه اولا علایق شما رو به اصطلاح به چالش بکشه شروع بکنین. یعنی لزوما اگر داروساز هستین نیازی نیست اصرار فراوان بکنین به اینکه حتما در فیلد دارو شروع بکنین. حتی در فیلد دارو هم حالا خانم دکتر استاد بنده هستن اینجا خودشون میدونن، حوزه دارو و درمان خیلی دیگه الان مشاغلش نسبت به 15 سال قبل، اگر شما تصحیح بفرمایید اگر بنده اشتباه میکنم، خیلی فرق کرده. یعنی پوزیشن های سمت ها و شغل های مثلا مارکت اکسس، مثل کامپلاینس، حالا من اگر ترجمه فارسیش هم بگم میشه مدیر انطباق با قوانین. مدیر انطباق با قوانین شاید ندونیم ولی یکی از
پردرآمدترین پوزیشن ها در دنیای خارج از ایران است. در ایران هم واقعا الان پیدا کردن کسی که مارکت اکسس رو بلد باشه، حالا شما میدونید در ایران در حوزه دارو شاید ما 4 بنده حداقل با 14 سالی که در حوزه دارو کار کردم، استخدام یک کسی که بتواند کار قیمت گذاری دارو بخواد انجام بدهد، یعنی دارویی که تولید می شود رو ما چطوری باید قیمت مصرف کننده براش در بیاریم، اگر اشتباه میکنم شما بفرمایید، که خیلی مسائل آنالیتیکال پشتشه. یعنی بیشتر از این که شما داروساز خوبی باشید باید قدرت تجزیه تحلیل خوب بلد باشید. بدانید که قیمت دارویی که شما الان 5 تا رقیب توی بازار داره کجا باید این رو ست بکنید برای اینکه فروش بیشتری به شما بدهد. میخوام بگم اینا خیلی یه بخشیش دارو هست، شاید یه بخشیش علم پزشکی به شما کمک بکنه، ولی از اونجا به بعدش رو شما باید قطعاً آنالیتیکال سکیلز خوب، مهارت‌های تجزیه تحلیل بلد باشید. خیلی از مدیران حوزه دارو حتی تک هم من فکر میکنم اینطوری است، شاید خودشون لزوما پزشک نیستن، حداقل در یکی موردی که بنده شما میشناسیم حالا در شرکتایی که همکار بودیم میتونم به ضرس قاطع خدمتتون بگم که خیلی از مدیر عامل‌ها به واسطه اینکه خودشون رو به مرور زمان، یعنی مطالعات و در معرض قرار دادن لانچ‌های دارو، یعنی افتتاحیه هایی که ما در ایران برای انواع داروها داشتیم در سالهای خوب اقتصاد ایران، شاید بگم 10 سال 15 سال قبل، برای برندهای دارویی، اونجا جایی است که شما میتونید، شما خودتون مدیر مسئول بودید بهتر از من میدونید، در جایی است که شما میتونید خیلی چیز یاد بگیرید، یعنی در لانچ دارو در مارکت ایران. شغلایی که عرض کردم خیلی از مشاغل دیگه تو حوزه، حالا خودمون اگه بخوام بگم خرده فروشی همین به همین ترتیب هست. ما الان یه پروژه جذب فارغ التحصیلان داشتیم، البته بیشتر از بچه‌های دانشگاه تهران جذب کردیم و علامه که شاید بهتون بگم فارغ التحصیلان زبان اسپانیایی من استخدام کردم برای پروژه‌ای که 1.5 سال دوره آموزشیش هست و در پایان پروژه شخص میتونه بشه دپارتمان هد یا مدیر فروشگاه، یعنی مدیر فروشگاه هایپرستار در مثلا مجموعه مثل شهید باکری که ما امروز داریم در سن 25-6 سالگی. اینها چیزایی است که بسیار میطلبد که شما برین خودتون رو به چالش بکشین و یاد بگیرین. 24-5-6 سالگی زمان یادگیریه، یه مقدار به خودتون تایم بدین، عجله نکنین، صبوری کنین، برای اینکه فکر میکنم سن مدیریت درسته در همه جای دنیا پایین اومده، ولی به نظر من 35 سالگی شما زمان دارید برای اینکه به خودتون وقت بدید، یاد بگیرید و بعد موقعی که مدیر شدید تازه برید به سمت اینکه کیفیت مدیریتی خودتون رو تقویت بکنید. ببخشید من پرگویی کردم. خب در خصوص اینکه کار نیست، من همونطور که خانم دکتر گفتن کار هست، کسی که بیاد کار کنه نیست. واقعا من این تجربه خودم رو بگم، سال 88 بود که من نشستم پای اینترنت. اون زمان حالا سیستم اینترنت ما هم خیلی تفاوت داشت با الان. دنبال کار گشتم تو رشته خودم، نزدیک 15 تا من رزومه دادم. دانشجو بودم، فقط می نوشتم که دانشجو این رشتم فلان دانشگاه، اینا رو بلدم، فتوشاپ بلدم، ورد بلدم. بعد یه سری اصلا زنگ نمی زدن که بخوام برم مصاحبه، یه سری زنگ زدن و رفتم مصاحبه. میخوام بگم یه ذره صبر لازمه و اون سماجت شما، این سماجت خیلی مهمه که بتونید یه شغلی رو اکسپت بشید داخلش، بتونید رشد کنید و داخل اون شغل یه سری مهارت‌ها رو میفهمید ندارید و واقعا یه تلنگره. یه ذره من همیشه اینو میگم، دانشگاه‌های ما از شغلامون دورن، نیازهای جامعه رو، نیازهای مشاغل رو در نظر نمیگیرن و درس میدن. من الان تو تیمم رشته‌های مختلف مشغول به کارن، از رشته بهداشت محیط که همین دانشگاه داره، رشته بهداشت حرفه‌ای، ایمنی صنعتی، پرستارا
که اکثرا نمیدونستن که میتونن بیان تو حوزه ایمنی بهداشت کار کنن و موفق بشن. این صبر خیلی مهمه و اینکه تو اون شغلی که پیدا میکنید مشغول میشید میفهمید که چه مهارت‌هایی نیازه. مثلا اتوکد مثلا برای بچهای مهندسی مکانیک، اما بچهای ایمنی هم نیاز دارن، اما تو دانشگاه آموزش نمیدن. باید اینو یاد بگیرید. زبان بهشتی، این تکنیکال اسکیلا رو از کجا، یعنی چه پلتفرمایی رو شما توصیه میکنین که بچه‌ها برن سمتش که یادش بگیرن؟ درست. من خیلی از آموزش‌ها رو سرچ کردم، یاد گرفتم. یوتیوب خیلی پلتفرم عالیه، حالا هم سیم اونم میتونیم بگیم آپارات. آموزش‌های خوبی میذارن و یه سری آموزشگاه‌ها هم هستن که بیسیک به شما آموزش میدن. مثلا من اتوکد زمانی که یاد گرفتم رفتم آموزشگاه، هزینه کردم، خیلی مقدماتی آموزش داد، بعد نشستم خودم ور رفتم سماجت بیشتر، ترس از این که آقا من اینو بزنم مثلا کامپیوتر خراب بشه وجود نداشت و واقعا یاد گرفتم. جوری یاد گرفتم که پروژه کد میگیرم، شغل دومم انجام میدم، خیلی هم راحت، بیزینس خوبیه، خیلی هم درآمدش خوبه، اصلا هم ربطی به رشته دانشگاهی من نداره. و بچه‌های حالا این حوزه هایی که عرض کردم، این 4 تا حوزه بهداشت محیط، ایمنی و بهداشت حرفه‌ای و پرستارا، میتونن از حوزه مشاوره هم استفاده کنن برای اینکه رزومه‌شون رو قوی کنن. این نیستش که از اول من بخوام برم فول تایم یه درآمد بالایی داشته باشم. من یه برهه دقیقاً اوایل ازدواجم بود، حالا تو این شرایط زندگی به پول نیاز داشتم، 4 شغله بودم، 4 تا شرکت مشاوره میدادم و درآمد داشتم دیگه، خیلی هم خوب بود و برام رزومه شد، برند شد، رزومم تکمیل شد و الان دارم استفادهش رو میکنم. من باز اول از همه من یه مدت وزارت دفاع کار میکردم، اونجا یه مدیری داشتم سن بالایی داشت و تجربه خیلی خوبی. یه نکته‌ای به من گفت صبر داشته باش و واقعا این صبر تو این 14 سالی که کار کردم برام واقعا اثر بخش بود. صبر کردم. تو هر شغلی شما هر سازمانی برید ایدئالتون نیست، میگن آسمون همه جا همین رنگه، واقعا همینه. تو هر سازمانی برید اون ایدئاله وجود نداره، یه جاهایی خوبه یه جاهایی بده. باید آسانه تحملتون رو بالا ببرید اگر میخواید موفق بشید. حالا یه نفر ازش میگه من بیزینس خودم رو راه میندازم، چه عالی، اگه این بتونه بیزینسش رو راه بندازه واقعا خیلی بهتره، اما اگه بخوای بیای توی سازمانی کار کنی باید با یه سری مسائل کنار بیای. این موضوعاتی بود که گفتم لازمه بگم. مرسی. حالا در مورد دسته اول صحبت کردیم. دسته دوم کسایی که میان به ما مراجعه میکنن از بچه‌ها میگن اعتماد به نفس لازم رو ندارن واسه این که حتی رزومه بنویسن، احساس ناکافی بودن دارن و حس میکنن که خب من که الان سابقه کاری ندارم، اصلا چی بنویسم؟ و حتی اونهایی هم که مینویسن اعتماد به نفس این که برن تو مصاحبه ها شرکت کنن، 2-3 بار ریجکت میشن، اصلا کلا دیگه ناامید میشن نسبت به همه اینها و میگن اصلا اینجا کسی قدر منو نمیدونه و اینجور صحبت ها و تصمیم اصلا به مهاجرت شاید حتی بگیرن. نکته اینه که شما خودتون در ابتدای مسیر کاریتون چه اتفاقی افتاد که تونستین وارد بازار کار بشین با وجود اینکه رزومه نداشتین؟ چالشاتون سر نوشتن رزومتون، مصاحبه رفتنتون چی بود و چه درس آموخته‌هایی داشتین که الان میتونین به بچه‌ها اضافه بکنین؟ من فکر میکنم که بحث اعتماد به نفس میتونه با تقویت مهارت‌ها تا حد زیادی کنترل بشه و اینکه از خودمون زیاد توقع نداشته باشیم، کم هم نداشته باشیم. سعی کنیم واقعیت‌های خودمون رو ببینیم و اگر جایی احساس میکنیم که احتیاج به تمرکز و تمرین داریم این کار رو بکنیم، جا نزنیم. حتما هر کدوم ما یک سری نقاط قوتی داریم، یک سری نقاط ضعفی داریم، ولی با تمرین حل میشه. من خودم مثلا وقتی که میخوام برم، یعنی حالا اوایل خیلی بیشتر بود، وقتی که میخواستم برم یه مصاحبه کار جدید، قبلش میامدم با کسانی که نزدیکم بودن، منو بیشتر میشناختن، رول پلی میکردم. یعنی مثلا میامدم میگفتم بیاین با هم دیگه، مثلا تو انگار مصاحبه گر من هستی. میامدم از اونها کمک میگرفتم و میگفتم سخت بگیرین به من
که در نتیجه خود به خود هی کمک بکنه که من آماده تر باشم برای سوالهایی که میتونه مطرح بشه. یکی دیگه از مواردی که میتونه کمک کنه اینه که جایی که میخوایم بریم برای مصاحبه فرزن، بک‌گراندش رو یه مقدار چک بکنین، ببینین چی داره چی نداره، و اگر کسی هست که تو اون محیط کار میکنه ازش کمک بگیرین، اطلاعات کسب بکنین. این میتونه خیلی کمک کنه. بچه‌هایی که قبلا مصاحبه رفتن، ما یک سری سوال اولیه کلی وجود داره، خصوصا برای کسایی که اول وارد مصاحبه شغلی میشن. تقریبا سوال‌ها یکیه، خیلی تفاوت نمیکنه. مؤسسات معتبر خیلی میتونن کمک بکنن به نظر من، چه در مورد نوشتن رزومه میتونن کمک بکنن، چه در مورد این اطلاعات میتونن کمک کنن و یه پیش زمینه‌ای به فرد بدن و حتی میتونن راهنماییش کنن که چه مهارت‌هایی رو میتونه بیشتر از اون کسب بکنه. دیگه چی گفتین دیگه؟ چه سوالشی؟ همین؟ خب بعد خودتون تجربه خودتون هم اگه بگین فکر کنم واسه بچه‌ها جالب باشه. تجربه من میگم میذاره تبلیغ میشه. ولی خب من اولین بار که میخواستم وارد بشم فکر میکردم که یعنی دوست داشتم که توی شرکت مولتی نشنال وارد بشم. اون زمان هم خب اپورتونیتی ها خیلی بیشتر بود و از طرفی هم کاری که کردم این بود، یه چند نفر از دوستانم که زودتر از من وارد شده بودم ازشون اطلاعات گرفتم، میدونستم کجا، فهمیدم که کجاها میخوان. واقعیتش رو بهتون بگم نمیخوام مثلا تبلیغ کنم، ولی من با ایران تالنت شروع کردم اون زمان. رزومه رو اول یه ابتدا مثلا برای تهیه رزومه از سر کردم، وبسایت‌های معتبر استفاده کردم، وبسایت بیشتر اون موقع خارجی بود البته، از اونا کمک گرفتم، یه رزومه اولیه نوشتم، اونو به ایران تالنت اون موقع دادم. بعد زنگ زدم و یه مصاحبه اولیه از من کردن اونجا، خیلی کمک کرد به من، یه مقدار دید و باز کرد. ولی بعد از اون هم شرکت سانوفی بود اولین باری که وارد شدم که رفتم تو آقای مهندس آقاجانیا زمان اینترویو کردن با منو و خب وارد شدم دیگه. یعنی اون موقع به عنوان یه رپ جونیور فکر می‌کنم که چیزی که از من می‌خواستن اون فکر می‌کنم مهارت‌های ارتباطیم بود که می‌خواستن از من. خب بحث داروساز بودن اون موقع اهمیت داشت، حالا الان یه مقداری کم رنگ‌تر شده، ولی چون اون موقع خیلی تخصصی‌تر بودن پروداکت‌ها، یه مقداری خب اون مسئله بیشتر بود و فکر می‌کنم بیشتر مهارت‌های فردی بود، چون دیگه من چیز دیگه ای نداشتم که یه زبان انگلیسی من البته خب خوب بود، اینم خب خیلی تاثیر داشت. این تجربه اول من بود دیگه. ببینید صداقت در رزومه خیلی مهمه. ما خیلی رزومه های 2-3 صفحه‌ای می‌بینیم، حالا شما نظر بدین اگر اشتباه میکنم، رزومه های 2-3 صفحه‌ای متول می‌بینیم که شاید واقعاً با آن چیزی که کاندیدا میاد داخل اتاق می‌بینیم یه مقدار مغایرت داره. می‌تونیم در 22 سالگی یه رزومه 3 صفحه‌ای داشته باشیم، میتونین داشته باشین اگه بخواین به اصطلاح خیلی دور بروید از اون چیزی که توانمندی‌های خودتون هست، ولی صداقت در رزومه 1 صفحه‌ای با آن چیزی باشد که خودتون هستید، باور بفرمایید خیلی تاثیرگذارتره برای ماها در حوزه منابع انسانی و استخدام تا اینکه متول گویی بکنیم. اشاره به پروژه ها که یا کارهای پروژه‌ای که انجام دادین، حتی اگر 2 خط باشه، به نظر من خیلی آورده زیادی در رزومه ایجاد میکنه. اعتماد به نفستون رو بالا نگه دارین در حدی که خودتون هستین، به نظر من خیلی کار میکنه، خیلی کمک میکنه. اعتماد به نفس زیاد هممون میدونیم سمه و خیلی شاید کمکی نکنه. زبان، حتما یک زبان خارجی به نظر من بسیار تاثیرگذاره در انتخاب رزومه توسط شخصی که به هر حال اون طرف میز نشسته و کار منابع انسانی میکنه. توانمندی‌های به هر حال نرم افزاری قطعاً، ولی توی خود مصاحبه هم سعی کنیم خودتون باشید. این که انتخاب بشوید یا نشوید، باور بفرمایید در همه جای دنیا همان نیست که در ایران هست. یعنی شما در کشورهای دیگه، در شرکت‌های خارجی، در هر جای دنیا بروید همینه، یک مسابقه است. انتخاب نفرات برای یک شغل
الان در دنیا حالا یک مدل میگن جنگه، ولی باور بفرمایید که یه بخشیش شاید بگم 10% هم سلیقه توش هست، ولی توانمندی های ارائه، تمرین، همونجور که خانم دکتر اشاره کردن قبل از مصاحبه، مشورت گرفتن از دوستانی که خب به هر حال اطراف خودتون دارید و همین مسیر رو رفتن، خیلی کمک میکنه به شما. تجربه خودم اگه بخوام بگم 25 سال قبل خب از اینقدر ما امکانات اینترنتی و چیز نداشتیم که بخوایم نمونه رزومه بگیریم. رزومه ها خیلی ساده بود. من یادم حتی عکس رو بعد میچسبوندیم، یعنی امکان رزومه شاید مدرن امروزی یا پروفایل های لینکدین و اینا خب اون موقع خیلی باب نبود، ولی ما مثل شماها آقای بهشتی اشاره درستی کردن، ولی ما هم همینجوری یه جا 10 جا 20 جا رفتیم مصاحبه تا یه جا به ما گفتن برای یه کار کارمندی بیا. بنده اولین شغلم کوردینیتور آموزشی بودم، یعنی کوردینیشن انجام میدادم. ما هم ولی از همین پایین شروع کردیم، بعد کم کم شغل اول خیلی سخته قبول دارم، ولی از شغل دوم که میخوام بریم به سمت، یعنی اون سکوی پرواز شماست، اونجا دیگه باید خیلی مقدار پختگی هم توی مصاحبه نشون بدین و به نظرم تواضع، اینا چیزایی است که خیلی کمک میکنه. ببخشید. خب برای پیدا کردن شغل تو رزومه من یه تجربه ای رو بگم. الان ایران تالنت اکثر حالا پلتفرمش رو باز میکنید میبینید که اکثر شرکت ها وکنسیشون رو اعلام کردن، اما کارجوها میان مثلا میبینن زده کارشناس فلان پوزیشن، مثلا حالا سریع اپلای میکنه، نگاه نمیکنه که چی شرح شغلی رو اون مدیر اون واحد نوشته و چه کلید واژه هایی رو تو اون شرح شغل گذاشته، چه انتظاراتی داره. برای اعتماد به نفس اون کلید واژه ها رو بخونید، راجب اون میخواد ازتون مصاحبه کنه و شما خود به خود اعتماد به نفس خواهید داشت تو مصاحبه و اون مصاحبه کنندم راضی تره وقتی هم به خاطر وقتی که داره میذاره، نمیگه که حالا مثلا همینجوری اپلای کردم. من خیلی ها میان مصاحبه میشم میفهمم همینجوری اپلای کرد، اصلا نمیدونه من چی میخواستم توی اون شرح شغلی که اعلام کردم توی پلتفرم هایی که حالا جابا اعلام میشه. این اولین موضوع. بعد بحث زبان انگلیسی واقعا مهمه. این یه خلایی بود که من خودم داشتم و بالاخره تونستم از پسش بر بیام. واقعا اوایل شغلم میدیدم خیلی از پوزیشن ها رو از دست میدم به خاطر زبان انگلیسی. شرکت های مولتی نشنال اون موقع تو ایران بود، من نمیتونستم وارد بشم و این به نظرم راهی بودش که بالاخره تونستم از پسش بر بیام. جان زبان انگلیسی چجوری تقویت شد؟ زبان انگلیسی رو فقط باید بخونی و بخونی و بخونی. تنها راهش فقط خوندنه. هر چقدر بخونی بازم کمه. الان میدونم که خیلی هایی که حالا راحت میتونن ادوانس صحبت کنن بازم دارن میخونن و تا میتونید فیلم های زبان اصلی ببینید، خیلی تأثیر گذاره. موزیک هم بله، موزیک عالیه. من حالا با فیلم های زبان اصلی خیلی تونستم را بیفتم، چون باید حتما یه پارتنری باشه که باهاش بتونی صحبت کنی، تو اون موقعیت قرار بگیری. تو ایران نیست و حالا الان چت جی پی تی اومده خیلی داره کار اندازه‌ای قابلیت هم آورده، میتونید با وایس باهاش صحبت کنید. این فوق العاده است برای زبان انگلیسی. کلا گرامرتون رو عالی میکنه، ازتون ایراد میگیره. این بهترین روشه. بعد حالا تجربه خودم روز اول مصاحبه‌ای که رفتم اولین شرکت، بسم الله من اومدم مصاحبه شم. رسیدم اونجا یه خانومی بودن، اچ آر بودن و میدونست که من سابقه کاری ندارم، با هم صحبت کرد و حالا دمش گرم، واقعا همیشه قدردانشم. به من انتهای مصاحبه گفت اینجاها تو هنوز نقطه های خالیته، اینا رو برو پر کن. که بعد از اون مصاحبه‌ای که رفتم یه شرکت دیگه اونجا اکسپت شدم، اون خلاها رو واقعا پر کردم. گفتش این مثلا این تو مصاحبه میای اینجوری باش، مثلا حالا باید حتما فرمال لباس بپوشید. الان نسل زد واقعا فرمال لباس نمیپوشن تو مصاحبه.
ببین نکنید، من نمیشناسم شما رو وقتی دعوت به مصاحبه کنم، اگه مصاحبه کننده باشم اون نگاه اول 30 ثانیه اول تاثیرگذارترین تایم مصاحبه است. یعنی مصاحبه کننده تو ذهنش تصمیم گرفته شما رو ببره مرحله بعد یا نبره. اون 30 ثانیه باید شما نکنید لباس فرمال پوشیدن، اون درس کد واقعا تاثیرگذاره. حالا درس کد معمول، نه میگم کت شلوار بپوشید، نه میگم حالا مثلا شلوار جیم نپوشید، اون لباس درس کد خیلی مهمه بنا به کالچر اون شرکت. مثلا دیجیکالا درس کدش خیلی فرمال راحته، حالا همه جور لباس میپوشن. خیلی از شرکت‌های دولتی حتما باید اون کت شلواره پوشیده بشه. خودتون میتونید یه تحقیق کوچولو راجع به اون شرکت بکنید که موفق باشید. خیلی ممنون. دسته سوم که میخوایم راجع بهشون صحبت کنیم دقیقاً برعکس دسته قبلی ان که راجع بهشون صحبت کردم. یعنی عملاً کسایی هستن که اتفاقاً اعتماد به نفس بسیار بالایی دارن و میگن که جاب هم هست مشکلی ندارم، ولی من میرم مصاحبه اکسپتم میشم، بعد جاب آفری که واسم میاد مثلا میگه 6 میلیون 7 میلیون 8 میلیون حقوق. من این همه زحمت کشیدم، رتبه خوب کنکور شدم، الان دانشگاه شریف شهید بهشتی امیرکبیر درس خوندم، تهش میخوام من 8 میلیون بدن و نکتهشون اینه که قدر ما رو نمیدونن. کلا نظرتون راجع به حقوق توی ابتدای مسیر شغلی چیه؟ خودتون چه تجربه‌ای داشتین؟ چه توصیه‌ای واسه بچه‌ها دارین راجع به این موضوع؟ در این مورد یه خاطره من یه دختر دارم الان 20 سالشه، یعنی تقریبا سن و سال شماست. یادمه کلاس اول که تموم شد، مدرسه که تموم شد، مامان من که دیگه باسواد شدم چرا باید برم مدرسه؟ به نظر من دقیقا الان همین وضعیت کسی که اینجوری فکر میکنه. حالا الان کلی به این خاطره میخندیم، خودش الان دانشگاه مکگیل داره درس میخونه و اینو میخوام بگم که دانشگاه همونجور که اولش هم گفتم ویژن میده، کردیت میده 100%، ولی واقعا توی محیط کارتون انقدر موارد دیگه وجود داره که قراره یاد بگیرین و بلد نیستیم الان. و حتی من مثلا نزدیک 20 سال سابقه کار دارم، هنوز خیلی چیزا هست که بلد نیستم. یعنی میخوام بگم که اون ولیوی شما رو تجربه میسازه، توی محیط خوب کار کردن میسازه، یادگیری مواردی مثلا کنین پیپل منیجمنت، این که بتونین تیم ورک داشته باشین، که بتونین مدیریت بحران بکنین، چندین مشکل رو که هیچ ربطی به هم دیگه ندارن بتونین حل بکنین، مولتی تاسک باشین. اینا چیزایی که شما در تجربه به دست میارین. اعتماد به نفس خیلی خوبه و این که شما حالا به قول شما میگین در دانشگاه خوب فارغ التحصیل شدم، از جای خوب اومد، مطمئناً به شما در پیشرفت خیلی کمک میکنه و میتونه خیلی شما رو جلو بندازه. ولی تا شروع نکنید، این قدم اول رو ور ندارید، این پیش نمیاد. من فکر میکنم شخصاً قدم اول باید با سکریفایس هم همراه باشه. این که حقوقش بالا نیست، این که محل کارش دوره، این که ساعت کارش زیاده، نباید مانع شما بشه که اون استعداد بزرگی رو که دارید دفن کنید. این نباید اینطور باشه. برید جلو، سکریفایس کنید، خودتون رو نشون بدین، مهارتاتون رو بالا ببرین، رزومتون رو قوی کنید و من بهتون قول میدم که یک آینده خیلی بهتری، بیشتر از اون چیزی که فکر میکنین جلوی روتونه. ببینین حقوق خب مهمه به هر حال برای همه ما، ولی فکر میکنم حد فاصل فارغ التحصیلی اگر که استاندارد حالا بگیم 22 سالگی باشد برای مقاطع کارشناسی، بین 22 تا 25 سالگی رو یه تایمی به خودتون بدین، برین سمت یادگیری. اگر اون مسیر اول رو خوب برین، پول خودش میاد بعدا. یعنی توقع این که شما در سن پایین حقوق بالا بگیرین، به نظر من از یه طرفی هم اگر شانس اینو داشته باشید، شاید در 30 سالگی باعث بشه شما اصلا بیزنس رو کنار بذارین و بگین خب، مخصوصا با نسل جدیدی که من میبینم خیلی جاه طلبانه تر به مقوله کار و پیشرفت و توسعه نگاه میکنن،
نسبت به حداقل 2 نسل قبلتر رو اگه بخوام حداقل مقایسه بکنم، زود رسیدن به خط پایان چیزی به شما اضافه نخواهد کرد. با یکی از اساتیدی که خب به هر حال سالهای افتخار همکاری با ایشون رو داشتم و در سن شاید بگم 36 سالگی مدیریت عامل رو رسیدن، به هر حال به شایستگی به این سمت رسیده بودن. 3 سال بعدش که با ایشون هنوز همکار بودیم و گهگداری سفر میرفتیم با هم صحبت میکردیم، به من میگفت که خسرو من دیگه تو 39 سالگی فکر میکنم چیزی که بخوام اچیو کرده باشم، یعنی به دست آورده باشم، دیگه ندارم. و این مهمه. اتفاقا ایشون هم فارغ التحصیل شهید بهشتی بودن و هستن. میخوام بگم خیلی سعی نکنین زود به خط پایان برسین، چون اونورم خبری نیست. هرچی بالاتر بریم این هرم رو مسئولیت بیشتر داریم و مسئولیت‌های مدیریت اشخاص دیگر، مسئولیت جوابدهی بودجه، صورت سود و زیان، پول بیشتر، مسئولیت بیشتره و میرین یهویی میبینین توی 45 سالگی وقتی فلش بک میکنین به گذشته خودتون میبینین که با زحمات زیاد اومدین. آن چیزی که با شما میمونه در اون سن بیشتر شاید بگم که یادگیری، آشنایی با پروژه ها و اشخاصی که بیشتر ازشون چیز یاد گرفتی، اینا خاطرات خوب شماست. الان اگه از ما 3 نفر بپرسین که آقا 10 سال قبل چه حقوقی میگرفتین، شاید اصلا یادمون نباشه، ولی اگه بپرسن که با چه اشخاصی میتونین اسم ببرین که کار کردن باهاشون باعث افتخار بوده، شاید بتونیم 50 نفر رو به شما بگیم. بنابراین فکر میکنم اون ولیو و اون ارزشی که اونجا شما در 22 3 4 5 سالگی برای خودتون خلق میکنین واقعا بهایی براش نمیشه تصور کرد. و اجازه بدین که شرکت ها هم به هر حال اشل های حقوقی خودشونو دارن. شرکت ها متولی رشد و توسعه شخصی شما نیستن. این شانس رو به شما میدهند برای اینکه شما راه خودتون رو پیدا بکنین به سمت بالا و یاد بگیرین و برین بالاتر. ولی شرکت ها، مدیر عامل ها مسئول سود و زیانن. باید به هیئت مدیره نشون بدن که امسال چقدر رشد داشته فروششون، چقدر سود کردن. بنابراین خیلی از شرکت ها این رو نطلبید که اگر من رفتم در یک شرکتی الان باید حقوق آنچنانی و به اصطلاح امنیت شغلی سال من رو تامین بکنن. این شما هستین که با نقطه‌های خودتون پله پله میرین بالاتر و بعد میسازین آن چیزی رو که دنبالش هستین. اصلاح مسیر وسط بسیار اتفاق میافتد. فکر نکنین اگه یک مسیری رو دنبال بکنین 10 سال در یک شرکت شاید خیلی هم به شما آموخته ندهد. اون کامفورت زونی که ترجمه رو شما لطف کنین بگین منطقه مرسی، این که 4 سال 5 سال اگه بیشتر بشود بدانید که دیگه چیزی یاد نمیگیرید و باید منطقه امنتون رو ترک کنین بریم به سمت چالش های جدید. ببخشید. اعتماد به نفس خیلی خوبه اما زیادش خوب نیست. حالا میخوای بیایی تو مصاحبه اعتماد به نفس فوق‌العاده بالا، میای میشینی جلو مدیر حالا اون دپارتمان میخواد باهات مصاحبه کنه، خیلی چون اعتماد به نفست خوبه دیگه، مطمئن باش ریجکتی. چون هیچ مدیری بالانس تیمشو به هم نمیزنه. یک نفر که اعتماد به نفس بالا داشته باش بیا تو اون تیم بشینه و باعث چالش بشه تو تیم. باید پرسنل یک تیم یک گروه ارکسترن با هم دیگه اون سازاشون رو بزنن. نمیتونه یه نفر ساز مخالف داشته باشه. رو بحث حقوق خیلی مهمه، واقعا مهمه، مخصوصا تو این شرایط جامعه. اما یه جایی باید شروع کرد دیگه. من بشینم دست رو دست بذارم بگم همه جا که حقوق پایین میدن. من الان یه تیم 25 نفره هستن با من کار میکنن. این 25 نفر نزدیک 7-8 تاشون نسل مثلا دورور سنی 23 تا 27 ساله. از 1 سال سابقه کار دارم. نیو جوینر دارم که تازه فارغ التحصیل شد از دانشگاه. من اکسپتش کردم. به خاطر چی اکسپت کردم؟ یه سری توانایی چی بود؟
داشت که اولا خیلی متواضع بود، با اینکه دانشگاه خوب درس خونده بود، دانشگاه تهران بود و دنبال یادگیری بود. اینو من تو مصاحبه واقعا فهمیدم میخواد یاد بگیره و براش مهم نیستش که چه کاری انجام بده تو این دپارتمان. میگفت هر کاری باشه من انجام میدم، فقط میخوام بیام یاد بگیرم رزومه شه برام. این رزومه شه برام من خیلی دوست دارم. همیشه خودم دنبال رزومه بودم. میگم باید رزومه شه برام که این قطره قطره جمع میشه، رزومه های کوچیک کنار هم این پازلا چیده میشه، یهو میشه واو شما تونستی یه جایی بری یه فرصت اپورتونیتی خوبی، یه پوزیشن خوبی رو توی شرکتی رو مال خود کنی و یه حقوق خیلی خوب بگیری. برای شروع حتما باید با یه سری مسائل کنار اومد. نمیشه گفت من میرم حتما یه شرکتی که به من حقوق تاپ بده. الان خب بالاخره حقوق وزارتکار هست، خیلی از شرکت‌ها بالاتر از اون به کارشناسا میدن و حالا مدیر اون دپارتمان بنا به پوزیشنی که داره و توانایی اون فرد رو هانت میکنه و جذب میکنه، میگه آقا من این بنفیتارم رو حقوقش میذارم. اما باز میگم دیگه بنا به اون رزومتونه، اون رزومه باید تمام توانایی شما رو نشون بده. فکر نکنید خیلی مثلا من فقط دانشگاه فلان درس خوندم همین رو بنویسم کافیه. میتونید بنویسید که من فلان مقاله رو با فلان استاد کار کردم، فلان تحقیق رو انجام دادم، فلان پروژه رو بردم جلو. پروژه‌های کلاسیتون رو تو رزومتون بیارید وقتی که هنوز سابقه کار ندارید. اینا تاثیرگذاره. من واقعا مثلا بعضی موقع‌ها دنبال جذب یک کارشناسم، تو رزومه ها میگردم دنبال اون پروژه‌ای که 2 سال دیگه میخوام استارتش کنم، این بیادش با تیمم الاین بشه، این کار رو انجام داده، سابقه‌ش رو داره، میتونه به من کمک کنه و براش فرصت رو ایجاد میکنم که اصلا بیاد لید بشه تو اون پروژه و اگه موفق باشه براش یه نقطه مثبت میشه. پس فردا اگه یه جاب وکنسی تو پوزیشن بالاتر داشته باشم، اون میاد تو پنل پوزیشن بالاتر میشینه، مصاحبه میشه. این به نظرم اینا تمامی اینایی که خدمتتون عرض کردم میتونه مفید باشه که بتونید اون شروع رو داشته باشید و به اون آینده‌ای که براتون دیرینه و تارگت کردیدش حتما برسید. خیلی ممنونم. من قبل از اینکه سوالامو میخوام ادامه بدم با توجه به اینکه خیلی زمان هم نداریم، اگر از بچه‌ها کسی سوال خاصی داره که میخواد بپرسه بگین، دستتون رو بالا بیارین، من بهتون میکروفون بدم. اگر نه من سوال بعدیمو بپرسم و تمام کنیم. اگر بخواین یک فردی رو در این کریر پسی که داشتین تو ذهنتون بیاد که استخدام کردین و نیروی جونیور بوده و به نظرتون این فرد خیلی استخدام موفقی داشتین سر این فرد و تو ذهنتون اون فرد قشنگ بولده، اون چه ویژگی‌هایی داشته؟ یعنی در طی کار چه ویژگی‌هایی داشته؟ حالا اگه سافت اسکیلش رو بگین، اگه هارد اسکیلش رو بگین که این ویژگی‌ها رو بچه‌ها تو خودشون سعی کنن اضافه بکنن که بتونن تو مسیر شغلشون موفق تر باشن. من فکر میکنم یکی از البته من واقعیتش حالا بهترین تجربم فردی که صفر باشه نبوده، فردی بودی که یه مدت سابقه کاری مثلا هولوش 3 سال سابقه کاری داشته، ولی با توجه به سن کمش تونسته بود مهارت‌های نرم افزاریش رو خیلی قوی بکنه. به علاوه اینکه بسیار دختر پرتلاشی بود، الانم خیلی موفقه و اینکه تیم ورک خیلی خوبی داشت، یعنی با ساعت کاری حجم کار به هیچ عنوان نمیترسوندش، همیشه دنبال این بود که یاد بگیره و بسیار دختر دقیقی بود. من فکر می‌کنم اینها خیلی تونست بهش کمک بکنه و با توجه به اخلاق خیلی خوبی که داشت تقریبا میتونم بگم تمام شرکت هم بهش اتکا می‌کردن، هم بهش احترام می‌ذاشتن و این احترام متقابل بود. همین باعث شدش که خود به خود الان هم خیلی آدم موفقی و پیشرفت کرده. من گوگل ترنسلیت رو الان سری زدم، واژه انگلیسی رزیلینس رو به من داد، انعطاف پذیری، ولی انعطاف پذیری فکر می‌کنم بیشتر به فلکسیبیلیتی نزدیکه. ببینین حالا رزیلینس رو بعداً در موردش بخونین، مقاله اینا هم هست، یه چیزی بین انعطاف پذیری و تاب‌آوری و تاب‌آوری بیشتر به نزدیک، بیشتر به تاب‌آوری نزدیک‌تر و انطباق با شرایط انطباق با شرایط منتها با آستانه تحمل بالا.
یعنی که صرفا شما خودتون رو تطبیق بدین این یه مدله، ولی اینکه مدیر شما امروز 2 تا کار میده، فردا 2 تا کار جدید به شما میده و تا آخر هفته دیگه میبینین که 6 تا تسک روی میزتونه و این رفت و برگشت بین شما و مدیر، شما و بیزنس، اینکه اینقدر برین بیاین تا آن چیزی که در پروژه تعریف شده رو بتونین در بیارین و ارائه بکنین. این در دنیای امروز ما بهش میگیم رزیلینس، یعنی شاید هم بچه محلا بهش میگن جان سختی شاید، و اینکه تداوم در این ادامه جان سختی به شما کمک خواهد کرد. یعنی اگر در یک جایی احساس کردین که به شما فشار میاد رها بکنین و بروید. الان یکی از دوستانمون پرسیدن که زبان انگلیسی رو چطوری میشه به اصطلاح بهتر کرد. به نظرم این اون چیزی است که شما بهش احتیاج دارید، یعنی تاباوری تا لحظه آخر، تا اینکه مطمئن بشین اگر حتی آیلتس 5 گرفتین اکتفا نکنین، چون آیلتس یه چیزه، صحبت به انگلیسی شاید یه چیز دیگه. بنابراین این تاباوری رو سعی بکنین از الان که به هر حال هم انرژیشو دارین و هم دارین میرین به سمت پروژه و کارهای پروژه رو معمولا شما بهتر میرین، توش همه جور مخلوطی هست. این رو تو خودتون سعی بکنین که تقویت بکنین، چون بسیار به کار میاد. هم تو زندگی شخصی هم همین هست، یعنی ما ایرانی‌ها با توجه به این مشکلاتی که به هر حال در مملکت معمولا از سنین پایین تا در جایی که به هر حال میان سالی هست میرسیم، معمولا توانمندیمون خوبه تو به اصطلاح تحمل فشارها و ادامه مسیر. اینو توی یادگیری زبان بسیار به شما کمک خواهد کرد، در یادگیری بیزنس و اینکه رزومه بهتر داشته باشین، از شغل دوم به سوم به چهارم، اینا خیلی دیگه به شما کمک میکنه. ما شرکت‌هایی داریم الان، همکار بنده اینجا دیجیکاله که شرکت بسیار خوبی است که شما میتونید توش خیلی یاد بگیرید، ولی باید صبر کنین، تحمل بالا. حالا استاد بنده اینجا هستن خودشون میگن. ما توی خرده فروشی به همچنین، یعنی واقعا صنعت ریتیل و مدرن ریتیل در ایران صنعتی است که شاید بگم ما در سالهای دور در مجموعه شهروند اینو داشتیم و خیلی با شاید متدهای بسیار پیش پا افتاده. الان چیزی که در شما فروشگاه ها در بقالی سر کوچه‌تون اگه برید نگاه بکنین، چیدمان بسیار رنگ و رنگ، اینا چیزایی است که شاید 2-3 نسلی که در بیزنس خرده فروشی ایران تلاش کردن، این اگر امروز ما به صنایع اینطوری نگاه بکنیم میگیم نه بابا، شاید از خرده فروشی با یک حاشیه سود 2% چیز زیادی از توش در نیاد. نقطه مقابلش حوزه دارو و درمان هست که شاید ما حاشیه سود بسیار بالایی رو ارائه میدادیم، ولی باور بفرمایید اینها همش با تداوم، صبر و انعطاف پذیری بالا به دست میاد. ببخشید من پرگویی کردم. بخوام بگم که سوال شما که کی بود و چجوری استخدام شد و بعد برای ما خوب بود، یه خانومی بود فارغ التحصیل رشته بهداشت حرفه‌ای، اومد مصاحبه، کلا 2 جا شاید 2 جا داشتش مثلا مشاوره میداد، اومد برای فول تایم اولین بار مصاحبه. من و بچهای اچ آر بودیم که داشتیم مصاحبهش میکردیم و مصاحبه گرفت دستش. اعتماد به نفس بالا نبود، اشتباه نکنید. من سوالی که ازش میپرسیدم حتی اگه بلد نبود، از سوال خود من یه سری اطلاعات که خونده بود و به گوشش رسیده بود و داشت به من میگفت و روابط عمومی خیلی بالایی داشت. یه سری کلید واژه زرنگ بود و هنوز هستا، یه سری کلید واژه استفاده می‌کنم. مثلا میگفت من آره اینجا با تیم مثلا فلان این کار پروژه رو بردم جلو، به من هدزاب میداد، من تیم ورکم خوبه ها، اینجوری خودشو به ما قبولوند و اومد شروع به کار کرد. و حالا حوزه کاری من، حالا اساتید هستن تو خیلی از شرکت ها علاقه‌ای به حوزه کاری من ندارن، بقیه دپارتمان ها میگن ای بابا این HSE باز اومد، داداشامون همین رو میگن.
چون ما یه سری الزامات داریم و هی میایم بالا سر دپارتمان‌های مختلف میگیم باید اینو رعایت کنیم، این پلیسیم. خب ایشون اومد تو سازمان، من گفتم حالا یه مدت آنبورد میشه، یواش یواش راه میفته، بعد یه پرمیتی رو حالا تو شغل من، حالا دوستانی که اگه اطلاع داشتن یه مجوز کاری رو قرار بود امضا کنه، رفت بالا سر کار. بعد دیدم با اینا اصلا گل داره میگه، گل میشنفه، باشون رفیق شده. بعد دیدم چقدر خوب میتونه با آدمو تعامل کنه و واقعا یه نفر از اون نفراتیه که من همیشه فکر میکنم، میگم این یه چند سال همینجوری ادامه بده راحت میتونه جایگاه شغلی بهتر، پوزیشن‌های بهتر رو داشته باشه. و همیشه یکی از نگرانی‌های من مدیره که ایشونو جای دیگه هانت نکنن. اینقدر نیروی خوب مثلا برای مدیر واقعا مهم میشه و سعی میکنی که حتی از لحاظ حقوقش، از لحاظ شرایط کاری باهاش کنار بیای، چون تونسته خودشون نشون بده به اون سازمان. خیلی ممنون از شما. با توجه به اینکه دیگه زمانمون به پایان رسیده، خیلی متشکرم از همراهی متخصصین عزیز که زمانشون در اختیار ما گذاشتن و شما که همراه ما بودین تو این یه ساعت. خیلی متشکرم. آرزو موفقیت دارم براتون. اگر اشکال نداره. ببخشید من می‌خواستم یه چند تا نکته فقط اضافه کنم، فقط جهت یه توصیه به عنوان یه نفر که حالا بالاخره یه تجربه‌ای داره. 3 تا چیز رو در خودتون داشته باشین خواهشاً. یکی این که ریسک پذیر بشین، از ریسک نترسین. حتی اگه اشتباه کنین، هر قدم اشتباهی که وردارین، هر تجربه غلطی که وردارین، یه دریچه موفق برای آینده‌تونه. خواهشاً اینو در نظر داشته باشین. دوم این که به حرف خودتون، به تصمیم خودتون یا حتی هر انتخابی کردین احترام بذارید. یکی از مواردی که مثلا میخوام بهتون بگم، حالا یکی در مورد شخص خودتونه، یکی در مورد دیگران، احترام میاره و این همیشه به یاد میمونه. فرض بفرمایید در یک جایی میخوایم برین اینترویو، میخوایم برین مصاحبه انجام بدین، دعوت میشین برای اینترویو، به هر دلیلی نمیخواین برین اینترویو، هر دلیلی وجود داره، خواهشاً اطلاع بدید. این خیلی ارزش شما رو بالا میبره. این که شما کلا بگین دیگه نمیخوامش، دیگه ولش کن، مطمئن باشین این تاثیر میذاره و بعداً یک جای دیگه ای تو این صنعت یا هر جای دیگه با این آدم یا یه نفر دیگه ای که شما اونو میشناسه مواجه میشین و میگه این آدمی نیست که بتونی روش اتکا کنی، روش تکیه کنی. این خیلی اهمیت داره. و این که میخوام بهتون بگم صبور باشین. فکر میکنم توی نسل شما یه صبر مقدار کمتر شده نسبت به نسل ماها. صبور باشین، دنبال پیشرفت خودتون باشین، 100% کوتاه نیاین در جایی که باید، ولی زیاده روی هم نکنین. مرسی. امیدوارم همتون موفق باشین و همتون آینده ساز باشین. مرسی.